کسی که زندگی خودشو برای بقیه فدا میکنه. جانان میدونی خیلی برام عجیبه. کجاش برات عجیبه؟ طبق حرفای مدیر اون آقا نمیخواد اسمشو بگه. پس چرا همینجوری یهو اسمشو به تو گفت؟ این کجاش عجیبه؟ با این حال اون میدونست که من همه چیزو در موردش میفهمم. جانان اگه اون مرد ادامه بده. نه هیچی، ببین اون کاریو که میخواست کرده. حالا نوبت ماست. منظورم اینه که الان باید روی درسامون تمرکز کنم. من میرم آب بخورم. تو بشین، من میرم بیارم. نه نیازی نیست. تو بشین.